بینندگان عزیز و دوست داشتنی کانال خانه سلامت، حالتون چطوره؟ تو این ویدیو موجزه قرار دادن یخ روی گردن رو بهتون میگیم و خوشحال میشم که کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید. در طب سنتی چینی اعتقاد بر اینه که قرار دادن یخ روی نقطه فنگفو در گردن به بهبود برخی مشکلات در بدن کمک میکنه که در ادامه به بعضی از مهمترین اونها اشاره میکنیم. انسان ها آرزو دارن که تا زمانی که زندن جوان بمانند. ما همیشه به دنبال جدیدترین روش ها برای جوان ماندن هستیم، اما نباید فراموش کنیم که عملکرد خوبی داره. طب سنتی و همچنین یخ درمانی سال هاست که برای درمان شرایط مختلف مورد استفاده قرار میگیره. تو این ویدیو اطلاعاتی در مورد نقطه فنگفو و یخ درمانی ارائه میشه که به حفظ سلامت شادابی شما کمک میکنه. چطور یخ رو روی نقطه فنگفو قرار بدیم؟ روی شکم دراز بکشید و یک قطعه یخ کوچیک رو روی نقطه فنگفو قرار بدید. نقطه فنگفو نقطه‌ای در پشت گردنه، زیر جمجمه و درست در محلی که رویش موها تموم میشه. یخ رو در این نقطه قرار بدید و به مدت 15 تا 20 دقیقه صبر کنید. در این مدت کاملا ریلکس باشید. متخصصین طب سوزنی توصیه میکنن این کار رو دوبار در روز انجام بدید. میتونید قطعه یخ رو با کمک یک تکه پارچه روی گردن خودتون ثابت کنید. اگر چند ثانیه اول احساس سرمایه شدید داشتید نگران نباشید. بعد از چند ثانیه این احساس برطرف میشه و احساس گرما میکنید. قبل از استفاده از روش یخ درمانی با پزشک طب سنتی و پزشک طب سوزنی مشورت کنید. طب سنتی در چین بر این باوره که ترکیب نقطه فنگفو و یخ درمانی باعث جوانسازی تمام بدن میشه. تحریک این نقطه با یخ به دریافت انرژی بیشتر و در نتیجه بهبود سلامت کل بدن کمک میکنه. به این ترتیب بهتر هر روز برای نقطه فنگفو یک تکه یخ قرار بدید. در ادامه به برخی از مزیت‌های استفاده از یخ روی گردن اشاره می‌کنیم. شماره 1. بهبود سردرد با گذاشتن یخ روی گردن. نقطه فنگفو با بهبود سردرد، کاهش انرژی و سرگیجه در ارتباطه. وارد کردن فشار، گرما یا یخ روی نقطه مناسب می‌تونه به تحریک انرژی کمک کنه. این انرژی بر علیه درد عمل می‌کنه. با این حال، یخ بهترین راه حل در مقابل سردرده. شماره 2. بهبود علائم سندروم پیش از قاعدگی. متخصصان طب سوزنی ادعا می کنند که نوعی ارتباط بین پای جمجمه و علائم PMS یا سندروم پیش از قاعدگی وجود داره. زمانی که از فشار یا یخ بر روی تحریک نقطه فنگفو استفاده می کنید، علائمی مانند گرفتگی و نوسانات خلقی بهبود پیدا می کنه. به علاوه این نقطه یک ارتباط مستقیم با چرخه قاعدگی در بدن داره و تحریک اون میتونه در فرایند طبیعی بدن با مشکلاتی به وجود اومده مقابله کنه. بهبود کیفیت خواب با گذاشتن یخ روی گردن. به گفته پزشکان چینی، تحریک نقطه فنگفو به شما کمک میکنه شبها خواب بهتری داشته باشید. تحریک این نقطه به کنترل مرکزی که مسئول فعالیت‌های انجام شده در خواب عمیق هستن کمک میکنه. به علاوه تحریک این نقطه به شما کمک میکنه سریعتر بخوابید و در نیمه شب نیز خواب شما رو مختل نمی کنه. در نتیجه بدن استراحت بهتری خواهد داشت و عادتهای خواب بهبود پیدا می کنه. مورد بعدی کاهش استرس با تحریک نقطه فنگفوه. این نقطه اختلالات عاطفی، افسردگی و استرس رو مدیریت می کنه. افرادی که از روش تحریک نقطه فنگفو استفاده می کنن میگن که بعد از تحریک این نقطه سطح استرس و استرابشون کاهش پیدا کرده. البته به یاد داشته باشید که تحریک نقطه فنگفو بیماری های روحی رو درمان نمی کنه. اما با جوانسازی کل بدن باعث میشه فرد بیمار تصمیم درست رو بگیره و تمایل به زندگی بهتر در وی بیدار بشه. و مورد آخر، بهبود گوارش غذا با تحریک نقطه فنگفو. این بخش فرآیند مهمی در بدن مانند بلع و ترشح بزاق رو مدیریت میکنه. در نتیجه تحریک این نقطه به هضم بهتر غذا کمک میکنه. به علاوه این نقطه به کاهش دلدرد، التهاب و گرفتگی های معده کمک میکنه. زمانی که بحث افزایش طول عمر میشه، چینی ها علاقه خاصی به تحریک نقطه فنگفو و طب سوزنی نشون میدن. مرسی از همراهیتون تا آخر این ویدیو و تا ویدیوی بعدی. شب و روزتون خوش و خدا یار و نگهدارتون.